خب ببینید میم در قسمت برنامه اکسل درس امروز ما شما از بخش آپشن اول بر شما میگه شو مینی تول بار آن سلکشن. زمانی بالا اکسل دبل کلیک میکنید انتخاب میکنید یک تول بار ظاهر میشه. یا مینی تول بار میگه. اگر میخواید نشان داده نشه پس به این در قسمت آپشن شو مینی تول بار آن سلکشن غیر فعال. حالا دبل کلیک بکنم انتخاب بکنم مینی تول بار ظاهر نمیشه. آپشن بعدی بر شما میگه شو کویک انالایز آپشن آن سلکشن. زمانی که شما یک سوال به این شکل انتخاب میکنید این تکمه را که نشان میده اونم کویک انالایز است. اگر میخواید که نشان داده نشه پس به این در قسمت آپشن شو کویک انالایز آپشن آن سلکشن غیر فعال شد. حالا انتخابش بکنم کویک انالایز نشان. آپشن بعدی بر شما میگه انیبل لایف پریویو. وقتی که یک سوال انتخاب میکنید اون به این قسمت بالا اندازه خط اینا که شما پوینتر میگذارید مستقیم بر شما نشان میده. اینو ما هم لایف پریویو میگیم. اگر میخواید نشان داده نشه پس به این قسمت غیر فعال. حالا در این قسمت بیایم لایف پریویو ظاهر نمیشه. اندازه خط نوعیت خط اینا شما تقریبا چیزا میگید. آپشن بعدی اسکرین تپ استایل است. اسکرین تپ چی رو میگه؟ زمانی بالا یک کامند پوینتر میگذارید اسکرین تپ. نامش شارکت چه نشان میده. اگر بیایم در قسمت بخش دیسا گفته اسکرین تپ استایل شو فیوچر دیسکریپشن. اگر بگم دونت شو فیوچر دیسکریپشن اسکرین تپ آل تشریحات نشان میده. تمام نامش شارکت نشان میده بس. و اگر میخواین اصلا نشان داده نشه بیاین بگین دونت شو اسکرین تپ. اصلا اسکرین تپ نشان میده. آل پوینتر رو بگذارید. هیچ اصلا اسکرین تپ نشان داده نمیشه. پس دوباره اگر میخواستین نشان بدم انتخابش کنید. آپشن بعدی برای شما میگه که هر زمانی که شما اکسل باز میکنید چه نوع خط استفاده شد. نوعیت خط هم هر باری که اکسل باز میکنید ببین هر باری که اکسل باز کردم نوع خط ما ایریال بلک باشه. اندازه‌اش چقدر باشه؟ اندازه‌اش فرض 20 باشه یا 18 باشه. 20 و نوع دید صفحه‌اش ما چقدر باشه. ببینید من دو تا رو یک بار امتحان میکنم بگم که اکسل باز ریستارت شه. اکسل پس من بسته میکنم پس بالا من در قسمت اکسل باز میکنم. اون نوع خط ما شما ایریال بلک است و اندازه‌اش چند است؟ 20. نوع شیک شما میکنید به اندازه آپشن بخش در قسمت میایم و نوع خط دوباره بادی فونت و اندازه‌اش هم 11. نوع دید صفحه شما چه کدام باشه؟ ببینید شما در تب ویو شما سه نوع دید داشت. نورمال، پیج بریک، پیج لیاوت. و تعیین میتونید بکنید که هر باری که اکسل باز کردین میم پیج لیاوت باشه و چند شیت به شما آورده باشه. بدون هر زمانی که اکسل باز میکنید یک شیت. میتونید میره برای هر باری باز کردیم سه شیت. این حد از همین 255 هم اضافه بود نه. اگر من اکسل بسته بکنم بیایم در قسمت رن دوباره اکسل باز بکنم. نوع دید صفحه ما شما پیج لیاوت است و چند شیت در مورد؟ سه شیت. هر باری که اکسل باز بکنید سه شیت است. پس دوباره میریم شکل نورمال ظاهر. اوکی اکسل بسته میکنم پس دوباره میرم در قسمت بازش میکنم به شکل اون موضوع با شما دیگه. نام یوزرتون چی باشه؟ کامنت اینا رو میتین. اگر یوزر شما ساین این باشه و office.com ساین این باشه کدامش نشان بده. دیل شما چه رقم باشه دیفالت پروگرام اینا رو میتونید شما اینش دیگه کار کنید. اینا رو قبل شما خوانده شده. میایم در بخش فرمولاس بخش کالکولیشن آپشن است. کالکولیشن آپشن در حقیقت آپشن است که شما در بخش فرمولاس اینجا خوانده میشه. نوع کالکولیشن شما با کدام شکل باشه؟ اتوماتیک باشه، منوال باشه یا اتوماتیک اکسپت پردیکتیبل باشه. حالا میتونید که اتومات باشه، اتوماتیک اکسپت پردیکتیبل باشه، منوال باشه. و اگه منوال باشه ریکالکولیت ورکبوک بیفور سیوینگ است. اینا چی میکنن؟ ببین ما یک قسمت قیمت نوشته میکنم C34 عدد نوشته میکنم تا اینا رو جمع میکنم. فعلا ببینید تغییر میشه مجموعاً تغییر وارد میشه. اگر بیایم در قسمت فایل آپشن فرمولاس اتومات اکسپت پردیکتیبل خب بازم اتومات است. صحیح است؟ صرف و صرف فرقش شما چه وقت زمان فرقش دیده میتونید که شما دیتا تیبل دانه اگر برش فال بکنید در قسمت بخش باید فانالایز بازی آپشن بکن کار نمیکنه. و اگر منوال باشه میان در فرمولاس منوال میکنه و این آپشن فال میکنه. حالا ببین در این حالت منوال باز در مجموعه تغییر وارد نمیشه. میشه؟ نمیشه. در مجموعه زمانی که من فایل سیو میکنم میگم سیو شود
در قسمت روی دسکتاپ بنام بوک 1 سیو بین مستقیم چی شد؟ مثبت شد. چرا بخاطر در درجه گفته که زمانی که سیو میشه قبل از او باید که ریکالکولیت یا مثبت شود، در حالی که منوال است. اگر اتوماتیک بود با ضرورت به اینا دیگه نیست. آپشن پایینتر از او برشان میگه R1C و رفرنس استایل. کالم هدینگ شما شکل ABC است. اگر فال بکنید شکل 1 2 3 میشه. اگر اون پس نمیخواستین به این قسمت فرمولا سیده فایل فانکشن. فرمولا اوتو کامپلیت. ببینید نوشته میکنم مساوی اس اکسپرس میکنم کل فانکشن هایی که به اس شروع شده برام نشانش میدم. اگر میخواین که بعد از این بر شما ظاهر نشه در قسمت آپشن میایم و در بخش فرمولا اوتو کامپلیت فایل فانکشن. حالا نوشته میکنم مساوی اس دیگه فانکشن ها ظاهر نمیشه. نه تنها اس هر فانکشن هر حرف کنید برنامه فانکشن باشه و شما میگه موضوع ظاهر شاید نشه. آپشن بعدی use table name and formulas. اگر من یک سوال انتخاب میکنم با از تیبل معرفیش میکنم. میام در قسمت insert میگم یک تیبل است. حال زمانی که بگم مساوی این قسمت انتخاب بکنم این قسمت فعلا بی مکمل نامش اینش میگیره. تیبل 1 هیدر اینش نامش مکمل میگیره. اگر شما بخواید که نامش مکمل نگیره پس بین در بخش formulas use table names and formulas قاعده کنم. مساوی بالای کلیک کنم تنها نمسل شما یک سل چی است؟ دیدو است. مکمل نام شد. و این شکل شما اگر پایوت تیبل داشته باشه باز میگه در پایوت تیبل هم نامش بگیره یا نگیره. میتونه این آپشن در پایوت تیبل هم کنه. مثال ببین این سر انتخاب میکنیم قیمت ها میام در تاب انسرت میگم به شکل پایوت تیبل برام نشون میده. حالا ایسا کالم من اگر در ولی اضافه بکنم نوشته کنم مساوی این انتخابش بکنم یا این قسمت ها ببینید قیمت انتخاب میکنم مکمل میگیره نامش میشه. اگر ما بیایم در قسمت بخش فایل آپشن بعد از در بخش فرمولا سی آپشن غیر فورمش بکنم اوکی. حالا نوشته کنم مساوی این انتخابش بکنم تنها سلش هم میگیره اکسل H4 میگم شانس ها چه بود این وظیفه بخشی است. قسمت use get private data function for private table references. enable background error check-in شما در خیلی موارد است که با مشکلات سر دچار میشید. بعد مثال اگر من این سر تکست انتخاب بکنم به این قسمت تکست انتخاب کردم اعداد نوشته میکنم اعداد بدیل نوشته میکنم اعداد بدیل نوشته میکنم به شکل ظاهر میشه. یا اگر من در این قسمت یک نمبر با یک تکست جمع میکنم یک نمبر نوشته میکنم به مساوی اینی عدد جمع با اینی عدد اشتباه میشه این علامه همین علامه در هر قسمت که شما می‌بینید ظاهر میشه. اگر بیاین در قسمت آپشن یا بخش فرمولا زیر غیر فرمولا اصلا دیگه ظاهر نمیشه. و اگر میخواین دوباره ظاهر شه پس بیاین در قسمت فرمولا سی آپشن پاش رنگش تعیین میکنید از این قسمت از برون رنگش سو این موضوع رو چیکار اگر ریست بگیم شما ریست ایگنور رو پس دوباره موضوع شه ببینین آپشن اینی آپشن در مجموع عمومی است اما اینی بخشا ایرور چیکن هر بخش علیحده علیحده است. آپشن اولی میگه cell contain formula the result is an error. این چی میکنه؟ اینی آپشن که یک نمبر با یک تکست جمع بشه یک اشتباه علامت میگیره. اگر بخوایم که علامه نگیره پس ببین در قسمت فرمولاس این آپشن چی بکنه شه؟ غیر فالش. اوکیش بکن. حالا ببین علامه در این سه بخواد نمیگیره. عمومی از تمام بخش بوده میتونه از یک بخش آپشن میام در بخش فرمولاس پس برای بخش چی میکنم فالش میکنم پس برون با خودش رو میگیره. آپشن بعدی در بخش فرمولاس فرمولا which omits cell in a region. این آپشن چی میکنه زمانی که میام یک قسمت انتخاب میکنم از اون نوشته میکنم در پایین میام در بخش پایین نوشته میکنم مساوی سم قوس باز تمام اعداد انتخاب میکنم قوس بسته انتر پس دوباره اگر بعد میسا دبل کلیک بکنم تمام همون سواره نه بلکه یک سل کمتر از انتخاب دبل کلیک به این قسمت اینا رو انتخاب میکنم و تمام شده یک سایش انتخاب میکنم انتر حال بین یک علامه اشتباه وقتی که یک دونش فراموش مشنه اگر بین در قسمت آپشن بخش فرمولاست این را غیر فالش بکنیم اوکی حال بین همون اشتباه رو برخواد نمیگیریم.
پس دوباره اگر میخواین بگیره اونو به این در قسمت آپشن فرمولاز یا آپشن فالش بکنید. اوکی پس اون بخاطرش آپشن پوینتر از او بر شما میگه که unlock cell contain formulas. میام در این سال میگم مساوی اینی عدد جمع با ای عدد جمع با ای عدد انتر چند میشه 300. اگر این 300 رو کلیک کنم در فرمت بیایم از لاگ بیرونش میکنم ببین یک علامه وقت است. اگر بیایم در قسمت آپشن فرمولاست اینا غیر فالش بکنم اوکی ببین علامه ظاهر نمیشه. اگر دوباره بخوایم که ظاهر شه پس در قسمت آپشن بیایم در بخش فرمولاست این آپشن فالش اوکی. موضوع دیگه چی میگه؟ اگر من عدد نوشته میکنم عدد نوشته میکنم به شکل نوشته میکنم مساوی سم حوض با تمام اینا رو انتخاب میکنم حوض بسته انتر. حالا اگر من یکی از اینا رو دیلیت میکنم خالی میسازمش اینجا کلیک میکنم دیلیت. اگر بیایم در بخش فایل آپشن فرمولاست این آپشن رو فعال بکنید ببین وقتی دیلیت میکنید و رفع ظاهر میشه میگه قسمتش چی شده دیلیت شد. اگر بیایم در بخش آپشن فرمولاست این غیر فالش بکنید باز امور علامه‌ش نشان نمیده. آپشن بعدی برای شما چی میگه؟ برای شما میگه cell contain years represent as 2 digits. اگر من اکسار انتخاب بکنم بیایم در این قسمت استایل تکست برش بگیرم بعد از دیسا دیتا نوشته کنم. فرض مثال 04 03 09 انتر ببین یک علامه زده تاریخ ها به شکل 0 نوشته کنم. اگر بیایم در بخش فرمولاست این غیر فالش بکنم اوکی حالا ما علامه‌اش ظاهر نمیشه. اگر میخوایم که دوباره ظاهر شه بیایم در قسمت فرمولاست آپشن فالش اوکی. آپشن پوینتر از او بر شما میگه که نمبر فارمت از تکست ان پرست بای ان اپوستروفی. این چی میگه؟ یک سار انتخاب میکنم برای استایل چی رو میتونم استایل تکست میتونم و نمبر نوشته میکنم نمبر نوشته میکنم چی میکنم بر خود علامه میکنم. اگر بخوایم که می علامه اشتباه یا ایرو چیکن نگیره پس به این قسمت رو غیر فالش اون نمیکنم. اگر میخوایم دوباره اشتباه بگیره پس به این قسمت فرمولاست ایره فالش بکنیم به خود. آپشن بعدی برشان میگه formula inconsist with other formulas in the region. این چی میکنم؟ یک سوال انتخاب میکنم اینجا فرنسال یک قیمت نوشته کرده به این سوال انتخاب میکنم تا میار میخوایم جمع شد آل دوبار مسایی تا میار جمع تمام شد جمع شد پس دوباره این سوال کلیک میکنم آل دوبار مسایی تمام اینی عدد جمع تنهایی عدد جمع میکنم اگر مثال این اشتباه است. اگر به این در بخش فرمولا این را غیر فالش بکنید اوکی آلبین بر خود عنوان ما اگر پس دوباره میخوایم بگیره اون در قسمت فرمولاز بیاییم این آپشن فالش در چاپ باز نظر به چی است انتخاب نفکر میگم در چاپ باز مکسره چون میگه باز شما در بخش پیج استاب شیت اینجا موضوع سل ایرور داشت سل اشتباه میشه و آپشن آخری برای شما در بخش فرمولاس میگه که دیتا enter in a table is invalid. اگر من این میسار انتخاب میکنم تمام موضوع شما از بین دارم کلیر فرمت کل شفاف یک قسمت انتخاب میکنم یک عدد نوشته میکنم فرض مثال 40 امیر باعث تیبل معرفیش میکنم میام باعث تیبل اوکی عدد 40 نوشته است اما من این میسار انتخاب میکنم و میام در دیتا والدیشن کدوم وضع میکنم میگم عددی رو قبول بکو که گریدر ده بالاتر از فرض مثال 70 باشه خود عدد 40 است من میگم باید بالاتر از 70 قبول شه که در مجموع عددی رو شامل میشم که این عدد 40 شاملش نمیشه وقتی اوکیش میگیم تمام اینا رو اشتباه پس اگر میخواین که اینا رو اشتباه نگیره پس به این قسمت در بخش فرمولاس گیره غیر فالش پس دوباره اگر میخواین ظاهر شد اون در قسمت آپشن بخش فرمولاس به اینجا فالش اوکی اما تمام اینمی آپشن هایی را که در بخش ایرو چیکن شما دیده میشه این آپشن های ایرو چیکن تمام اینا این یک دارم کلاس هست یعنی میره غیر فالش کنید تمام اینا کار غیر فالش اگه فالش کنید در حقیقت اون باز وابسته به اینا اسکر کنش فال بتونید کار کنید غیر فالش رو نشون خیلی موضوع شما کنید پس این موضوع کار بکنید روز بعدی باز ان شاء الله درس